الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبلغ رسالات الإلهية سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا جد الحسن والحسين أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين، لا سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين له الفداء، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين، وغاصب حقوقهم ومنكر فضائلهم من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال سبحانك وتعالى في كتابه الكريم قوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة، قالوا أتتخذنا هزوا، قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. صدق الله العلي العظيم. اللهم كن وليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه
حمد و ثنا خداوند متعال جل شانه شکل که من یکی رازق و من یکی خالق اینم و دی ذات مقدس کلا حمد و ثنا با اسکو جرمونی پاو پاکیزه این استعمال این خرده بیچی کنم پوری لطف و کرمی که مخلوقات خداست خلق و دی مخلوقات خداست نظم و نظام معین بود ولو دی مخلوقات الهی قرآن نباتات نسل جماعات نسل یا بشر نسل هر مخلوق خدا ایجاد بود پوری قانون چینا پوری ضابطه اینا پوری سیستم چی قرار در این کائنات مثلا ساینسی که زمان سر تو اقسام کائنات در موجوده در این سیارات میکنم پوری دقیقه چی کنه ضبط پوری اندازه چی کنه زمین ما پوری اندازه چی کنه اینگه ما پوری اندازه چی کنه یه تطبیق کائنات من مامو داره کشف سونسه ساینسی میلیاردها اصلا کائنات دارم مثلا سونسه نقطه چی خطر و عالم من مامو خدا خلق است و جون نمیتونه خدا پوری قانون چی جا پوری ضابطه جا پوری اصول چی جا سیستم چی جا من ایران مخلوق خدا شدم مثلا خدا سیستم جا رول بیفتی سنبت هم بیفتی کلوا بیفتی یه معاشرتی زندگی بچی نه گذرو بچی حرفی زندگی بچی نه گذرو بچی زن بچی نه گذرو بچی نگاه بچی نه نگاه بچی زچی نه گاو زچی توچی نه گاو توچی گاو توچی این نما قانون خدایی این نما ضابطه خدایی اگر انسان که قانون خلاف دست بکنه خدا رو انسان کل عذاب هم معین است این طریق کی خدا لایق من کی مطلب مخالفت دو کوئی ذات مقدس بده سب شکری سب کوئی نگاه کوئی ذات نہیں کوئی بارگاہ نہیں تجاوز باید کو یا تربیتی باید کو مخالفت باید شایسته نہیں جب آو باقی در این مخلوق خلق باید خالق چیز ده ذات مقدس باید حمد سنا نمتقل کوئی شسته پیغمبر حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ من یری درود و سلام که خداوند عالم است محمدنا آل محمدی محبت کنن یری که خاص قرار کنن قل لا اسألكم علیه الا المودة فی القربى یہ قرآن صریح دلیل چیه که یا رسول الله یرس دیوین لزر کی یرس پیغام کنسان که حتی زحمت کنسان یعنی بوی که هر مصیبت دیوان ایران تکلیف روحی هستون، تکلیف جسمی هستون هر مشکل پریشانی لیکن خب تاکہ یہ چیز رسالت بخواند شد دی دین پاک کو، دی نظام پاک کو، دی سیستم پاک کو دیمون رو کھت شد دی عوض لا خیلی چی طور مودت اهل بیت یعنی اهل بیت کنه نسبت لمحبت دار تو قرآن صحیح ترین فرمان قیمتی که فرض این پیغمبر اگر اجر نه زحمت کو تام تو که سامنا محبت و اهل بیت خود پیغمبر کوئی قسم کنه اول ما یسال الله عنه العبد حبنا اهل بیت اولین سوال کو که قیامت انسانی که نتیجه شدن اهل بیت نسبت محبت بذاره آیا اهل بیت نسبت محبت بجدو یا منو سنة محبت قیامت مثلا سوال شد دیتا فکر پیغمبر شخصیان روایت شد عرض کی جنت نو درجات سن مقام سن منزلت سن اول منزل تو ده شخصیت کن لیلو که کیس نیم پر مچان اهل بیت محبت دوکتو و لقبان زبانی بکنید اهل بیت مدد هم متان در این حدیث بین اهل بیت نسبت لمحبت نجبت و اهل بیت مدد هم بود محبت انسان چون اگر بلد مدد تو بسید اهل بیت بده اهل بیت رخص بگوتو گبه مختلف طریقه بیان توسط اهل بیت است که کنتس رخص باید انسان اهل بیت بده
مختصر چی جوری که خود امام علی شخصان این نام و خود امام عصر شخصان از بسیار که اگر نچان کس یاری گو کتو سمنا مدد چی گو کتو سمنا تقوا اختیار اهل بیت اگر کس مدد گو سمنا تقوا اختیار بود بعد اگر متی لفظی کنه تقوا اختیار کنه زبان پر اگر اهل بیت مدد گو سمنا اولین چیز کو جو این قیمت تقوا اختیار بود تقوا چی خلاصتا امام جعفر شخصه تقوا اگر پر نمبر خلاصتا میرس کجوری چیشی که ینتی تو واجب اینا انجام کنم چیشی که ینتی تو حرام اینا ظلم کنم چون تقوا چیشی می که انسان لمن سخت شاید یومی که مثلا انسان 24 ساعت 24 घंटे انسان عبادت نه دعا نکنه غلط چیزی نه اما تقوا یومی تقوا جلو اینکه حرام کو فون و حلال بودم واجب و آداب حرام سے پھانس دو یہ نہ تقوا اگر دینوں کا انسان زندگی انجام کر دیتا ہے جنتی پیغمبر زمان چلو شاید حضرت موسی شخصینا یا خود پیغمبر زمانی ذهن امیندو چیزی بارے میں سوال سن خدا کے سوال سن کی پیغمبر چیزیں جنت نہیں رفیق حسین جو یعنی وہ جنت نہیں ہمسایہ نے مثلا کھانچے تو فلان انسان تو تاسو انسان کو چی باشه چی ده مقام گرفته این مثلا علما چی محله کتون زندگی باتون تو فقر ده مشتری چی چند تایی نبوده تو نه تاسو فقر بود ها علما چی یول چه نه ایران کتون نه شخصیت علما کی من برجسته اینا تاسو فقر بود انسان را چه پروسس میکنی که لذا حیران تو که انسان کو چه جنت نمیمود دی مقام گرفته تو گفتن من ماده شب آمینو نه مستحبات انجام دادم چنانچه فقط و فقط کلی واجب بود انجام دادم اما گناه من آمینو فجنو و اگر نه یاد نوی ضروری نیست که چوب عبادت انجام کنم تمن افضلی تمن نه یه تقوای مضبوطی ہوچه نه یه روح نورانیت ہوچه بیچاره ایمی نیوچه اما ینچه من دیماتون که مثلا چه تقواگار گذاشته نه تقوا جنو اینکی ایران تو واجب عمر رکیمسون ایران حرام تو کنسون جنو تقوایی جنی وجه کاتی انسان تو جنت نو پیغمبری همسایه گرد اگر اهل بیت لمدد بوسن اولین مرحله این تقوا اختیار پس گاز چیز نی به اهل بیت محبت جاکتو و کلی لقبان زبانی که کتون اهل بیت مدد کتو بنا نکو جنتی اولین درجه کرده بنا اعلا ترین درجه کن جنت درجه بندی جنت مقام فرق شدید نیسی رسیم درجه سوی فرنده سو چکولکی سنی به محبت یود اما فقط زبان که اهل بیت مدد لقبه که مدد قابل فقط زبان که دیولا مقام دوم کو تفرد پیغمبر در مقام سوم کو ده انسان کو این که فقط کسی به اهل بیت محبت داره اما لقبنا زبانی که اهل بیت مدد چی بامد بعضا محبت اهل بیت انسان لا خیلی گرد کنه ببین که مثلا محبت اهل بیت کنه یرم چند قسمی داره نه اون احباری نسان خطاگاری نسان محبت یقتو قرآن اهل بیت نسبت چو آثار سلمان فارسی چاپ کرد پیغمبر سے فلان یهودی قبر سے سوچنا فلان یهودی سے قبر سے صاحب کو پوچھتا تو جس کی حالت ہوتے ہیں یهودی کافر شیء نے کو دنیا کنا چنانچہ کوئی کا عذاب کم دو زد وہی کلی کا عذاب کم ہوتے علت پوچھی زد وہی نہ مدینہ پر پیغمبر نہ آل پیغمبر مدینہ نا أحد بيت أمير المؤمنين شق فصاغتنا بلاغتنا زوجة أمير المؤمنين زبان فسيح زبان من ده بس أقل محبت جافت بيقول خدا فقط علي فساخت كنا بل محبت جافت ديني كعذاب كم رفض نا عذاب المطلع موجود أما جهنم يوجد جنة كون نصيب جنة كلمة الحمد لله كون يهودي أما بعض هم
محبت تجاه کن اهل بیت نسبت به اثر که خود در خود یعنی اهل بیت محبت اثر ضروری سنتی درجه تو پیغمبر چه گذاره محبت اهل بیت کندن یادت بگه یک روایت که خود پیغمبر چه عرض بد فإن في حب اهل البيت 20 خصلة اهل بیت محبت اینو 20 خصلت داره سوت که اهل بیت محبت به تو جامعه خصلت که تو صفت که تو انسان را حاصل کنی عشرة منح في الدنيا وعشرة في الآخرة خصلت شو دنیایی که انسان را حاصل کنه خصلت شو قیامت کنه یون نام توضیح کنم مختصر خصلت کسی عرض بدی رای موضوع طرف چه پره دنیایی که محبت اهل بیتی اثر کچی در منظر ورع فی الدین انسان را دین و تقوا کچی بس محبت اهل بیت که توی نقطه آیامده تقوا رو بگم اگر تقوا را تو بدنا نتی محبت مشکلی ہوتی محبت بده محبت بگم ماله به این قیمتان تقوا حاصل شد بعد اهل بیت محبین اگر دعوا که تو بگسمنا محبت اهل بیت نیه یک که تو سمنا تو آیا یری میکنا لقنا کامنا زباننا فکرنا عقلنا شعورنا جونگاما آیا تقوایی که دو گیا میدو آیا نمیت بود گناه بینو گیا میدو نوز گناه گینو گیا میدو زبان بود گناه بینو گیا میدو لقو گناه طرف چی رو گیا میدو کامو گناه طرف حرکت بینو گیا میدو سنبوز گناه سنبت تمام گیا میدو اگر محبت کرده تو نجون فکر بود اگر واقعا انسانی جسم کتون گناهی طرف لن میچای پسنده که توی گناه حرکتی که تو بینه یقینا دی محبت به انسان یوتی و الا انسان رای محبت با اهل بیتی که داشت فکر بار بشه اول اصل دنیا جو این که محبت انسان نو ورق جلو تقوا جلو نیست رسی رغبت فی عبادت اهل بیت محبت انسان نو عبادت باید بیت جذبه کنید رغبت کنید انسان ترغیب بچینید انسان شوق کنید اگر محبت اهل بیت کنید فدای الله ایران داره واجبات انجام تامین مثلا شوق چی نمی‌یابید اگر محبت اهل بیت یقینا بعض از انسان سمتی نمی‌شه بچین واقعا اگر انسان سمتی شخص بینه واجبات یاد بده جو محبت نتا حاصل شد اهل بیت آیتی اهل بیت محبت کو یوت انسان چیز کو حاصل چه یا انسان فکر کرد هم واقعا انسان پیغام و بس پیدا فکر پیغام کرد دونا یقینا دی محبت انسان یوتی وقتی که هم کو انسان ناس دوست موت پیغام و میروز به فکر کرد انسان من درای محبت اهل بیت انسان فکر کرد تن بوده به خصوص نتی جوان رفت پایینده تن بو انسان کو موبایل چیزای روز تو چاپ قضاش پیک خلاص بعد تو نشی موبایل کو سنت ناس دونه سنت پراشی دونه سنت فضولیات رو کنی بو تو چاپ خودش شده دی فکر کو انسان کا تو مایم نه کوری محبت نه اهل بیت نسبت خالص جذبه حدیث پیغمبر بوده محبت عبادت باید کور ترغیب بشه رغبت کنید شوق کنید اگر دیدین پیاده فکر انسان لگنا روزه فکر انسان لگنا واجبات انجام تمام انسان لگنا فکر سیگار دمینا باطن کی محبت انسان اسمی یوتی نہیں آمی ران فکر بابا سومین سے چیز کو کہ انسان حاصل چیتا چیزے التوبة قبل الموت شو بس دون انسان لا توبه باید بفکر چلنا توبه چی کنه گناه میکنه خطا کنه محبت اهل بیت انسان التوبه جذبه کنید اگر واقعا انسان توبه بود و دی توبه پس از تمام دنیا انسان کو کامیابی و الا توبه من مبا دیگه گناه بگه انسان که تو دنیا که نزدنا من عذاب الهی بدترین طرف مبتلا شد محبت اهل بیت انسان خصلت چی کنید توبه فکر در تو گناه بچه خطا شد خدا تو شما معافی بده جو میگی گناه بس نمیشه کس تفسیر که میگی بس بندره
بده خدا دی نیت جو بده جول داری نماز جول ایران انجام آدم نتام برامه قانون رحمت الهی شده اما گناه بر تو بامد گناه بر نیت بس سوز انجام آدم کم سن خدا دل نه چه گندر کا مهلت کن اگر چی چه گندر نکوس که تو توبه که تو بنا فهمنا عفو بده قانون الهی رحمت خدا چی نیکی و نیت با چیز منه جون بعد ملاس نیت پس محبت اهل بیت انسان رو قبل از موت توبه باید شغلی بود سو برسید خصلتی که بیان دادم نشاط فی قیام اللیل چند لمس عبادت باید بی خوشی کنید شوق کنید خاطر تنکر یا حتی که انسان تنکر چه قرآن مبان هستن روایت کنه سفارش من همون سمجھو سحر وقت که انسان رو نموزه سحری مطلب سحر داده سحری که یعنی باند داده باشه کل عرق که پیدا نماز شب دیدن که بعد وقت داره اهل بیت محبت انسان را چند لمس عبادت باید بیشتر کنید دیگه من از نماز شبی شاید نرای نسان شو تا یک عادت کم میده لیکن سفارش اهل بیت من همون باشه اگر انسان دیگه نماز شب گما با ماین نسان دیدم 11 رکعت ده آد نماز شب 2 وتر 2 شفا و 1 وتر گما با ماین نسان صرف فقط آخری رکعتی کو سبب نماز دیگه خدا ثواب دامو ایتاری دو من ایتاری میگه اگر تنشیل لا انسان هیچ چیزی دوست نه سیر تنبیه سیر تنبیه نیست ساده انسان بعض انسان تنشیل میگه پریستاس تنشیل لام تو مالم نه لازم سیناله یا تمام سیناله فقط لام سینا یا عباد خدا دې څنګه ثواب چوپ دې نه سره دې څنګه فاصله صلوات کوي یا الله اکبر دې ये हद तक जन से खुदा की खुशी इबादत है वजूद इस्तेमाल सुबह ऐसी चीज को कीजिए दुनिया के इंसान से तम नमाज शब या तनखर या तन इबादत बाबत पूरा खुशी इस्तेमाल युजुम بعض خصلتی که محبت اهل بیت انسان دنیای کا حاصل ہے اما بعض چیز کا تو محبت اهل بیت قیامت انسان کا تمام قیامت چیز يكتب له براءة من النار جهنم يكون في عذاب محبت أهل البيت جهنم العذاب كبير بكل جهنم إنه عبد من الوشن هميشه من الوشن قرآن اصطلاح إنه جهنم شكل إنسان دو تكبير بعض كتير كي خالدين فيها هميشه جهنم الوشن أبد اما بعض کسی نه پوری مختصر وقت چی کو جهنم می‌رسید که گناه وادی دیگه نستعمال سوزوج جنت هم پس در محبت اهل بیت انسان جهنم منه یختن جنت چیز چیزی هر گناه بس من گناه به انسان عذاب بده رو قرآن بحث شد ان شاء الله موقعش نکرد عرض بده اول چیز کو جهنم میکنه انسان عذاب نیست رسید يبيض وجهه خير دوم تو قيامة نوراني شكل گناهگار انسان دوم تو قيامة من بدترین گناه میشه نه اون گناه میشه انسان تو من نشانه لیکن محبت اهل بیت جکر انسان دوم تو قيامة نوراني شكل سمعت خدمت بجوزه که انسان را شفاعت نصیب شد شفاعت اهل بیت شفاعت اهل بیت من ایکلوان مهمترین چیزیه اما بعض روایت داریم شفاعت انسان کسی نصیب شامل دو سوال بسوسی کلکی پیک فوکس آسان سوچه پیک اهمیت داریم سهل انگاری بده پیک بیکار یا مثلا هر چیز جو سجاتا خود انسان تو قیامت پیغمبر شفاعت میده نماز انسان کام سی
اهمیت همون روشن عبدالله بهجت کسان چقدر جوان پیک و اول که دوباره نشد کنی کامیابی گارنتی کرده دی انسان کن پیک برایت بینوده حتی شو که بعض کنی زندگی نو پتا شنو قرآن کلی دو چیز جاسیس برات آمده بهجتی قرآن کلی دو چیز برات آمده انشاءالله خدا من ایران کو جنت نصیب کنه جنت من عبادت نمی‌دهد کافی بچه‌ها انسان جمع اشتغال زندگی بچه زیرا نتیجه خدایی که نورت استجاب مثلا کیا باید نوکری کنه تو کیا رفتم تو شو وقتی که محبت اهل بیت کنه عبادت شو خواهد تو کی عبادت تو کی شو بگردید تو محبت اهل بیت یعنی جنت من خدایی که طلب رجوع یعنی مثلا کیا باید مخاطب یه نکرد مخاطب مخاطب دنیایی که ورتای داره پیشار تنشه داره چی شد دامن چه باشه دامن چی آساره یعنی آیت الله بهجت زرد اگر کتون کنتس پیشار تو جوان اول وقتی که بابا نفس انجام بکنه کنتی کامیابی زانی سماج کرد برای ادعا چنین شخصیت او برای ادعا چنین تو دعوی بس اهمیت بتام شده یم محبت اهل بیت چی بود انسان را خدای رحمت و قیامت فکر کنند محبت اهل بیت قیامت انسان خدای رحمت تمنا بود لیکن محبت اهل بیت دی رحمت انسان را حاصل بود یم چیزی که محبت اهل بیت انسان را کرد حسابی پر جنت کرد اگر انسان حساب کرد که قیامت را به انسان رو شروع چیزه چند مقام انسان هر ذره که انسان حساب کتاب اما محبت خالص اهل بیت کتیرنا محبت واقعی اهل بیت کتیرنا بدون حساب انسان جنت پس محبت اهل بیت انسان چی بجو دی خصلت نما بیان بید انشاءالله خدا من ایران محبت اهل بیت زندگی باید بید و این محبت و قیامت لمن یری قبل نصیب خوشی در صلوات کسر خوشی بر محمد و آل محمد بحث بودی ایام کنم که بندر منتخب بس کنم بحث اعتقادی گینیم اول محرمی کناتی بحث بکنم از گزارش کتون عرض بینید که دی بحث منتخب رجعت قرار دید رجعت جز نتیجه مطالب کو دوباره بیان بود رجعت جز کی نتیجه اعتقاد خاص ہے دیگه اعتقاد کو ایمان پہچان ہے ایمان کامل پہچان چیزوں وزیز کی دی اعتقاد کو دشمن نگاہ کنو تو چوچی سوچت کی کنو وطا تکفیر آمده یعنی اعتقاد کو وطا کافر آمده یعنی اعتقاد کو وطا قتل آمده شوقی کی اینا قبلا هم رسول الله صلی الله علیه و مطالعات هم بسننا اصول الشیعة الامامیه مذهب الشیعة الامامیه دو شوقی که دکتر ناصر ابن عبدالله غفاری دنچی سٹوڈنٹی کی سعودی عربی یونیورسیٹی القرآن دینا پی ایچ ڈی بس کیوں تو انسان دکتوری بس پی ایچ ڈی بس خود شیعه کافر ثابت داد به دیشابود بیستم و دیشابود حتی اهل سنت نه وحابیزم نه چسبا من حساب جو بخش نمیشون شه دی پرس که اعتقاد شیعه هم آدنز بیسته و دی اعتقاد به شیعه کافر آینده یعنی اعتقاد این نتیجه وطن ده اعتقاد بکر دشمن وطن کافر نقرار کنه اعتقاد قطعا عرض بس خود دی داریشی مسئله نسم یعنی مفتی عربستان عربورس حضا صادق بکنین که تیش شعور نما قتل بوزده شهردی پرست که کوی رساله که اعتقاد بکنه داعش که اصل چهره وحابیتی گر شیعه کان خوب نه کوی قتل بوزده سنیان جرم قتل بکنین اما باشد که کوی مخالفت نمید ارکان حمایت به دوباره موست کنین اما شیعه نه چرا شیعه قاتل چه جنت نصیب مقصد بکنی حکومت جو اینی خود داعش حکومت بچین دولت اسلامیه شام و عراق جو اینه
یعنی شام عراق رو گفتی حکومتی شده بعض از اینتلیجنس خود سپاه پاسداران این نسان یا حزب الله این نسان یا یک حزب شعبی این نسان کوئی اینتلیجنس رپورت مطابق کوئی داکیومنت کسی کوئی نقل کرد داعش رو فلانی نی داکیومنت کوئی نقل کرد مقصد بکن چی می‌زده زد نچیز حکومت چی تشکیل تنظیم حکومت معاویه خود امیر رسید امیر معاویه امیر معاویه طرز زندگی حکومت مازه تشکیل تنظیم و دمیشتیانو یعنی شام رو داره حتی زنه و کفی روزه سبا داره دمیشتیانو نچیز مرکز دمیشتیانو بطلق چوچهیم ستیچی چوچهیم سوی یزید معاویه کوئی فلانی حسابی کرد و نستازی دولتشون نظر کنید بطلق چوچهیم یزیدی لقتر سر چی کنه سر پوشی ابو عبدالله اصل وهابیت کنه امام حسین سر پو یزید لقتر کنه سپیچی تو نمون دنیا تنو بطلق مطلق حضر تو سردار خدا رو محسوس نمون باندی خدا رو میدو دو بطلق تو به اصل دوکیمه نمیدوش کرده داعش اصل وهابیت اینه کوئی مقصد هدف وجود چرا دیگه داعش به خود خلاص هستی رو گیری موقت عام بود شیعه برای نقطه بود شیعه کافر بخاطر اعتقاد باز در این من ایران چی چند بود باید نجا مسلمانه نچی اعتقاد بی مدن دلیلی اگر نچی دلیل رجعتی که اعتقاد به دو شخص نه نجی اعتقاد بی مدن دلیل نچی اعتقاد و اعتقاد قرآنی شد قرآن آیه مطابق نچی اعتقاد بشد ده دلیل بودنی ما نمیشه پیمون باشه پس من این دوران دلیل کچه قرآن رو عرض بکنیم آیا کچه قرآن رو عرض بسنجو رجعت کی مچه اهل تشیع است مچه شیعه از اعتقاد جگتم قرآن ثابت بود رجعت مچه چیز است امام زمان ظهور پیمپیکا می کچه زنده چچه دنیای کلوک سوچه شکن چه دنیای کلوک سوما رجعت داشته ولی قرآن سم بیان بده دیمونا داستان چی انت خدمت عرض به قرآن نیوتم قرآن اینو که خدا داستان بیان بده مثل روز داره هستری داره نتیجه روز تماشاش مینه که مثل شده روز که می تماشاش نه قرآن داستان تو انسان بیدار باشه قرآن قصه بیان بده تا که انسان در قصه کنه عبرت بگیره جو مقصد این قرآن اینو داستان بیان بایستی دی داستان اصول نسبت به این بنی اسرائیل کو نسبت بنی اسرائیل کی داره نتیجه اسرائیل ہے یهودیت کو بنی اسرائیل تاریخ سب سے لجوش ترین قوم من مفکرم یار من مفکرم زحمت بکنم من به عدد من یاد بگیرم این موسیقی این خوش نشدم یا کنته زحمت چی گو کنتان سوسه احترام چی گو کنتان سوسه فکر خیال چی گو نه کنتان موسیقی چشمی گذاشتن وقتی که حضرت موسی چاپ نجات نام که کل نبی خدا بکنتن که اون که بعد فلسطین آباد بکنن فلسطین رو دیدن که ظالمترین شخصیت کردن قوم کردن زد این سوچ داخل تو فلسطین از بنا یا موسی اودینو خلاص ظالم تر انسان کردن مثلا چی باشه جان هم بوده نه موسی نه مثلا شامل ایران ایران خدا بوده جان مثلا پیش تو می مثلا این بدترین قوم تاریخ ما پیغمبر خدای سر نی زمان کنه حضرت موسی زمان تو خطر شد حضرت موسی زمان مثلا طاغوت من معمول کرد نی زمان کرد حضرت موسی زمان طاغوت تقریبا جویره بیان داشت مثل فرعون ده زمان طاغوت اینه قدرت طاغوت مثل قدرت داشت مثل قارون ثروتی طاغوت اینه ما زیاده سوی طاغوت اینه انسان بد ظالم چی مثل حامان تو سیاسی اعتباری که من شیطان کرد مثل سامری تو سحر نجاتی محل خود تمام چی انسان کو گمراه بسنده حضرت موسی
زد پیرسون میکرد کویتوری که دیگر مالوک سوین دستبین میرسن که انتظار بس خدا ایک قرار نہیں ہے جمعشی ذاتا والے جمعشی گور بنا دی سامیروز حضرت موسیٰ یہ تو کم گاما گمراہ بستن گاما بلان چکن دیتا خیر جمعشی گور بکا یہ حد تک خود جادی کے بھی گمراہ بستن جو نے حضرت موسیٰ چھاپی لوگ سے جب نہ تون گاما گمراہ سوچ دو آخر دا خداوند عالمی کنا تو اس کی جو نے چاہ سزای موت نتام نہیں سامیریه بالاخره فی عاقبت وجود سونو خواست زرمی که مزرد که منم میتونم شوشن آید میخواهی موزی مثلا می لپت و سرسر او تو زرمی که مطلع سونو در ریس هم هر جگه پانسل میشه دی زرمی پایی حضرت که مطلعی بود حضرت موسیٰ شخص جو خونه حق و تنقل باید تانسی نموید توی دور که انسان خوشی باید گمراه بسیتان زرم نه خیلی خصلت سون میکنی خصلت سون میکنی آدم مادام خصلت سون دو چیز بنا زیر خوش اخلاق انسان بود اخلاق رو نگردم تو خدا رو کامش بسن اخلاق رو در موجود کامش بسن سامیری تو گمراه کرده انسان کو هزارها 87,000 عوام کو گمراه کنسه راه حق کنه راه باطل نکره اما کا عذاب مظلوم بخاطر اینکه اول صفتی که خوش اخلاق بود خوش اخلاق کام که خدا راضی بود میفرستی کریم بکنه یعنی شفیق جن یعنی لقب شما انسان دی خصلت رو نکرد تا عذاب مظلوم ترده زمان به جون آسان بود پیغمبر سے نی زمان کنه حضرت موسی زمان به شباهت نر معمول پس اگر حضرت موسی زمان به رجعت که تو نی زمان کنه و حضرت موسی زمان به رجعت شکن که دی آیات کو به خطر تلاوت بسم لنو انسان بیان بده یم شباهت که تو پیغمبر زدن حضرت موسی چخلا پول یوبین او دفون کو وسیله نه پول یوب علی بن وسیل شباهتی یا شباهت بیان ده حضرت موسی انوز کوی وسیع خلاف جمع کنید موسی انی کوی میدا تو سفره داره خود حضرت هارون میدان خدا کرد موسی کوی جوری بسیار خود جمع نی زمان پنی نی انیسم نی وسیل مجاهدات دوستان عایشه کی حضرت علی مقابل جنگ جمل می‌کنه جنگ جملی سرباز بنا عایشه یا در پیگه که موسی علی نبینا کفی انوز کوی وسیله نسبت جانتان نی دی انوز نی وسیله نسبت جانتان این شباهت یا شباهت چی حضرت موسی زمان پر فرعون چی گفته می زمان پر فرعون چی اما حضرت موسی زمان فرعون کو واسه می زمان فرعون بدتره چه زمان پیغمبر فرعون کو سوی ابو جهل لا پیغمبر زمان فرعون قرار کرد بدتر کسی وجه که اینجا وقتی که فرعون موسی غرق شانه روتی که چونه بنا گوشتا دو یا موسی نجات اما موسی گوشت رو شما بس و دو جناب زدن مثل من مگو این چیه نبانه گرد موسی در گوشتا بید اصلا موسی هم بس اما فرعون پیغمبر سوین ابو جهل وقتی که ابو جهل جنگ بدر رو قتل زبسونه خود زخمی شده قتل شده یاسون صحابی سون سنه کویر گردن کولنجی میدو چطور تحجی میدو قرآن زخمی شده آخری مرحله گله بنا و صحابی رزر رو که میسر کو جدا بچینا مطمئن چین شم کافری پیغمبر قولا موسی تا بزر کلی قوم کلا لیکن خدا حکم بنو که بالان کی دوست سود داره جیلیان بدیو اینجا بنی اسرائیل اینو جوان میز کنتم پونو یعنی یه بچه چو ठीक दिन ऐसे पूरा कुत्ते खानदान उन्हें घूमेगा दैनिक तीन इसका और ये घूमने जिंदगी बारे में खास बात अब मपशू चिचिक पुना गुंडा टेक
مرا گنده بیا من اتاما مدام سنچورم ایچی کو با اخلاق با ادب روزگار بکن کمایی بکن کیامو ادب چنچی در این که گفت سوسکونا تیشیده سوسکونا تایی بمو بحثون ندون اتون چند بار منچو بیان پولی ایره تانتو بر ایره خواهیم ایره تانتو خواهیم چیز است مشکل دارم میدی مثلا ठीक चिंताओं से खुद भूमिष्ठ बहुला चिंतेस चिंती ऐसा बिका खासगारी हो बेदाम का प्राप्त हो सकते हैं अगर कोई चिंतित पहले का गांव के कुछ नजर वाले जिंदगी बची ना किया ना करना में सुन पहले तो गुंडा थे तो सुन से नजर थाने बारे पता है तो हम यूं बोल रहे हालांकि नखरा तो ना ही बस करना ना तू बस करना फलां बस करना Ujima de Hankon, poate n-ar spune pe bunul Hankon. Eci până să vezi, de cu băi, n-am are șerit în sanțiu. Da? Rozgați să știu, n-am apelit în ceamin. N-am adaptat în ceamin. N-ari rozgați și bat, n-ari secretele și bat, n-ari locării bat, prima zindagi bat. Teram pasan în lătric, menemet. Omul n-a chemat pasan. N-a șerit mală, cel carme. Cheran ki bai akhlaq dugan, cheran ki bai iman dugan, dungi bile kafi. पर एक गोंडा पे कुछ बार रिजेक्ट करता और गला इंसान को सेलेक्ट करता तो एक बेचारा ने खाल हो जाए जी बेचारे इसका बाखतों में जिंदगी का शुरू जा खर्ची का गैप ना और गोंडा पे तो छान चाहिए नखातों से ना और बमूला पता माशा चुका खीर दापू बाहर लिखे खेल नखाते बजन फांसा खेगा फांसा Hansan sergiamna nata kuchitu gedara. Hansan sergiamna eja pula lobzu bir kamayu sena bomure. Kida pula mala şu pagarotu. O çipa da sen mi yuzu kida sunu namarabzu. Çançi anni kinni. Kirimi khayal mi patana mi. Hangari bomi. Basta mana yuna kusta da machi baati şu stole mi tu baati pusate mi tu haram basit tu. Mi hamo parishan tu. Sasta harca batal bana, jinsta ne pansan jinada. Jinsta ne jinada pansan bana, hoş çizer. Ya inan maçı dibatı çok haram da kombu satı. Yan komşu bu tohmattan. Saço gore satı. Keta kurti khandani düşmanı her jagah tohmadı. Kurti düşman çide kombu işare bas kuy satı pakka. Basta ko rahi khole dünyada. De namal kuy mana आता हमें तुझे बस कम आसा तो हम जिंदगी में यूं ना फसास कम कर गोंडा इंसान दा दापो क्यों रखना तो सुन मां बचिंदे दापो क्यों करना तो हम बता सुन बच्चे लोग खुश रहे ताकत है ए बिचारों ना परेशान हुए हैं वो जी इंसान कुछ का तो जिन अल्लाह का तो बने ना ना देन खा कोरा मुझे ता चिबो सुन हजरत मूसा खिदमत जो मसलो दिन ने सुनी ना जीवना खानदान को दबिता शुरू बस जवान सब तो शुरू बात कोकोना में तत्व से बीमी आई गोंडे के चीन आई बाबा जी हजरत मूसा इधर पर खुदावंद आदम जी आया पेनु फरमान तमन फांजर की बालां की तरह जो कब्यूजर बना एमिन जरलो قالوا أتتخذنا هزوا ये मतलब वो मसला बचना हजरत मूसा बनी इसराइल बोले नहीं ये मतलब वो मसला बचना जगह बचना زشنا خدا حکم تانسی خدا حکم تانسی چی بود نه بالام چیزا بکن اچارا مسون مثلا حال حال باشه بالام سر بسون بی بالام تو گوش باشین و بالام تو گوش باشین دیگه اون رام تو گوش باشین یعنی بالام تو گوش باشین ما اصلا لذت انسان بابا بچه خود بالام زمان مکوما تا بحنا بیدیم بالام کو میگوشه بله که احساس بدونیم چون لذت کوما یعنی تو گوش باشین بالام تو گوش باشین جونی عمر به گذاشته باشیم یاد داریم بالاخره خداست بالام چیکار سپر چی خاطر است زدن و یکم هرز یون اثر به خود دنیای هر کار میده بالام سپر چی سپر بودی رام بود دی عمر بود مثلا نباید لازم ما باید چی کار کنیم جاکت چی کرده یوزینو جوان چینو کی اماوت هم بالام تو دیگه سپر بود کارخانه دی بالام تو مثلا باشه چه مثلا مسئله پیروز کرده موسالا خدا با ایبادی رو بالام دیکھوده شود امورتی اتا دنیا میگردن شود امورتی پیش از جو نیمی دو دن امور تامین
جوناتی شولا کوی اتو هدیه دادن گیف لدن کوی یادگار چی مثلا تامنز لوکسون یا دوباره یون سنت بگی جس طرح حضرت موسی است نیست هم محبین و امت حضرت موسی سنت موسی احترام است فکر کنید که lui paspagam ser cruzi curioso. Dica na, sabe na lopsuno. Lui mana de ser cruzi, mana te dilo. Ine de suvat, te kun. Dica masalo mana khatara sus. Egal ben amozes na. Betoci manzele no makmo. Betoci paspagam stans inte ser cruzi. Dica ne to nana, juste bana de sustan dinde. Ya lopsusun. Tanrı'nın var, işte köyde ne olur? Yoksa amacı ne? Balan çiğden amacı mıdır? Balan çiğ başka hesabı şeyde sevgiyansı kaldıma tamamdır. Kıysam yan olsa da sana diyelim ne var mümkün asker şunlardan çıkar olması. Zaten genel kurulu şeylerine kıyıcı var, kabul var. Allah yuhalci nord balan bu kütüsün Hazreti Musa hukum sonucu sözdir. O da jukma, balan jukma zaten Hazreti Musa hukum Khuda'yı ka شکند انسان بگر جبر زنده شد چون سنکوزش نه سرکند دوباره میمود واجب شد دیگر جوگنا حضرت موسی کنه سواسون جو جریان چه واقع سونسه که حتی که بالان جوگماتی که بگم چیزی دور مثلا بالان ایمان شروع باخبار ایمان سر تمام بود که حتی چه زمان حضرت موسی Oda kuşu köle gittiğinde dere ser konseden kaate götürdü. Tek şu Kur'an dükkan sürüyor. Yani dükkan. Yaxşı dükkan bir de mikro oldu. Malma. Kopuli o kama yaptı. Kama çana atas oda kuli kuris miyas ister yaptı. Nitansı. Kama polu kuli ata nitato. حتی کلیات احترام داشته. من اصلا تا باورم هستم که نه این آتی نیت و خراب است کلی کشیمه. یه حتی آتی احترام یاد بکنید. لذا خود اینمی مثل برای ما تو مومن دیگه اینجا من میگم این زوا باید داره که تو موتور شما یک سال من بیکار نشینه دست. نشده. جوده کسر هم بیان تو اتول خبر تو که فروتی میباس تو. تیسیدی چه باز زجو بابا. نه یه احترام دست. نیست می‌لا دوباره مسئول کی نه یه می پسر بود کرد. یه خمون آتیش نیا خبرو یا فیلمیگا چیمایو. یون سر خدایی کنه تو آواز می پروردگارا. نیدی چوزی حتی نه احترام جف. قرآن به حتی نقصان چه نسام. کاش نی به حالت من نمی‌کنم. پروردگارا می دعا کو جو این یرز بالانی پاسپانم خاصه می‌کنه. اتنا امیر دعا کو انسان گرم می‌شود. حدیث یاد اتنا امیر دعا کو کری اولاد همینو مثل پیغمبر دعای کری امت ها. پیغمبر دعا مستجاب می‌ده. سوشک تا پیغمبر دعا مستجاب می‌شه. اتنا امیر دعا کن کری اولاد همینو مستجاب شد. پس در این قصه نواتان ظاهر تومه. کی بنی اسرائیل انو انسان که تو چیزه دوباره زنده یور متوجه شده. پس مچی پیغمبر زمان به انسان چی واقع و چچین چیکار که تو نمشین امام ظهور انو یو مچی بعد از خلاصه مجلس کن تمام وقت انسوسو انشاءالله مسائلی ذکر چیز خدمت انو عرض به السلام علیک یا ابا عبدالله وعلى الأرواح التي السلام عليك يا أبا عبد الله السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين دینی محرمی جمعستومین کربلا واقع خطیب سونو دینی اول که امام حسین حضرت مسلم شهادت گرد یا نامی وفق و نزبیز لو قیسی داغینا
وقتی که غیر کوفه سرزمینی که بنا دشمن زوننا نامه کو لنسلو و خود قیس چکو شهید بستان نیز رسی اتفاق بودین چی سوزر بنا امارسات ملعون 2000 لشکر که حسین جمع مکربلا وارد وقتی که امام حسین کربلا تنمنا سرزمین کربلا امام حسین میوز را پلتان يسترى حضرت زينب سلام الله عليها لبشر أرزبت كن حسين حسين في زمين بيرچن حسين جو آية متى في كربلاء تتحبن تبچينا امام حسين زينب عرض له يا زينب کی جگہ امتی آخری جگہ کی جگہ کریاں یری حسین مدینہ میں چنی یری فنانا یرا مبارک ہوں چنی کی جگہ کریاں اسیر دو سہرا پون رسی چیز شام کو پیدا بچایا چی جگہ خدا رحم وشیتی مجسمی کا امام جعفر کعب عرض لغاس دنیا کچھ حسین مصیبت رونا خدا فکر رحمت کرلو خیمی کنی که رحمت کرلو خدا نزدیکی کنی که رحمت کرلو من آخر ادینی سجاب مقصود حضرت مسلم سلام الله یا البرد حضرت مسلم نا امام حسین شهادت شباحت کا چیگو شباحت چیگو این وقت دار امارے کا زبنا ابن زیاد حضرت مسلم سر کو جدا سون در حکم بتامل حضرت مسلم کیا گزر رسکم سنی و بطنی و نارشیمی وقتی که چو حضرت مسلم خدمت اکرم بنا خطر سرگه بنا خطر لگنا سوی کتی و سشیو کنگا چو نجیس سونده حضرت مسلم زهد شاید قرار جنوی زوکی نسکم سمرت مشیجه سرور یا مسلم تنحای راسکم سمین کربلا یمین حسین جاب قتل گایا نسکم سمرت نیوتنین حضرت مسلم کیا سر کو جدا بس سر کو جدا بس استرما فانز دو جسم استرما فانز دو یا مسلم یران مخاطب سے عرض وقت کی یری سر کو جدا چھتر یری سریمہ دنگا میں کھنی اما یری کربلا نگاش وزن دور عاشورنا حضرت زینب کیا پتر زینب یہ کدو سے بات گایا نگاہ نچی خبر والشمر ثالث على صدر الحسين حسين المتنوي كالشمر كما تمسنا لا قول رقيق لنا حسين هربوبة فزينب وسمع يا مسلم يعيب المولى بما له كمل ألا لعنة الله على القوم الظالمين
الوداع